الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 63 از آموزش كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله هست که معنیش نیست معبودی بر حق بجز الله و محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله هستند. در حلقه های گذشته در مسائل شرط پنجم محبت، شرط پنجم صحت لا اله الا الله که محبت است صحبت نمودیم و بسیاری از مسائل به شما بیان کرده شد، به مانند حکم محبت، منزلتش، اهمیتش، درجه اش، آن چیزی که به شرط محبت داخل می شود که این کفر بر طاغوت است و تکفیر المرتدین است و چیزهای لازمی محبت. همه اینها به شما بیان کرده شد. امروز نیز یک چند مسائلی که تعلق به شرط صحت لا اله الا الله محبت دارد به شما بیان میکنیم. موضوع امروز همین است که آیا خوف، ترس از الله، آیا خوف الله، ترس الله، یعنی از الله ترسیدن، از شروط لا اله الا الله حساب می شود؟ ابن القیم الجوزی رحمه الله می گویند الوجل والخوف والخشية والرهبة ألفاظ متقاربة غير مترادفة. وجل، خوف، خشیه، رهبه، اینها لفظ های به همدیگر نزدیک هستند اما مترادف نیستند، یعنی هم معنا نیستند. خوف داخل می شود در شرط انقیاد. شرط انقیاد ان شاء الله به شما بیان کرده میشه. شرط هفتم کلمه توحید انقیاد است، آخرین شرط. خوف یعنی ترس از الله در زیر همین انقیاد است. انقیاد پابرجا بودن به عمل با ترس، از ترس الله عمل را به جا آوردن و این چنین با محبت و با امید رجا. پس انقیاد شرط هفتم صحت لا اله الا الله این چنین در برگیرنده خوف از الله است، ترس از الله است. پس خوف از الله، ترس از الله این شرط مستقل نیست. شرط مستقل نیست، مثل محبت یک شرط مستقل نیست. و محبت این شرط پنجم صحت لا اله الا الله است. بعضی هم میگن مخالف محبت خوف است، یا که خوف هم بعد از محبت همچون یک شرط صحت لا اله الا الله است. چگونه که بعضی از انسان ها در این مسئله به توهم گرفتار شدند که البته این سخنی غلط است. چرا که ما در حلقه گذشته نیز بیان نمودیم که محبت الله می شود به ذات الله. محبت الله یعنی دوست داشتن خود الله، نفس الله و ذات الله. حب دوست داشتن، سبب همین حب دوست داشتن این کمال است و همین الله ذات یگانه است که کمال مطلق دارد. کمال مطلق این تنها شایسته الله است. غیر از الله هیچ چیز و مخلوق و موجودات کمالات مطلق
کاملی مطلق ندارد. یگانه ذاتی که کاملی مطلق دارد از همه جهت پاک است و بی نقصان است و درجه کامل ترین مطلقی دارد، این الله است و از همین جهت الله را ما دوست می داریم، زیرا که الله کاملی مطلق است. خود الله را، ذات الله را دوست می داریم. اما خوف، ترس، یعنی ترس از الله، سببش علما میگن توقع المکروه. توقع مکروه، یک چیزی نافرام به شما رسیدن از جانب الله، یعنی از الله میترسیم به سبب آن که اگر از الله نترسیم و احتیاط نشویم و خود را در یک راه خوب نه اندازیم که الله فرموده است، از جانب الله به ما بدی میرسد، یک بلا و مصیبت می آید، چگونه که الله سبحانه و تعالی در قرآن بیان نموده است. هر آن مصیبتی که به تو رسید از سبب آن چیزی که انجام دادی. پس بارک الله فیکم. و هذا علما میگن انما یکون فی الافعال والمفعولات. از این شناخت محبت به خوف میفهمیم که محبت این به ذات الله هست، سببش کمال مطلق بودن الله. خوف از الله سببش توقع کردن مکروه از الله. البته الله به سبب به کسی بلای مصیبت مکروه نمی رساند. و گناه، سرکشی از امر الله، نااطاعتی سبب مکروه است. پس از الله میترسیم، کوشش میکنیم، حرکت میکنیم، درس میخونیم، موحد میشویم تا که به همین سبب ترسمون نجات یابیم. پس با همین سخنمون میفهمید که کسانی میگویند که خوف هم، ترس از الله هم شرط صحت کلمه توحید است، میفهمید که این سخنشون سخنی باطل است. چرا؟ زیرا که محبت این دوستداری ذات الله است، خوف این سبب پیدایشش، خوف از الله، ترس از الله سبب پیدایشش توقع مکروه کردن از الله سبحانه و تعالی، یعنی از جانب الله، از سبب سرکشی و ترسی. پس این اهل بدعت میگویند خوف یعنی ترس از الله هم متعلق به نفس ذات الله است. اهل سنت میگویند خوف تعلق به ذات الله ندارد، محبت تعلق به ذات الله دارد، اما خوف تعلق به ذات الله ندارد. اهل بدعت میگن خوف تعلق به ذات الله دارد و هیچ نظر به سوی عملی بنده نمی کنند. و علما میگند این از سبب کم بودن نصیبشان از علم الله شناسی است و از سبب کم بودن شناخت اسمای الله و صفاتش و افعالش و حکمتش می باشد. علما میگند حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله عنه می گفتند لا ترجن احد الا ربه ولا یخافن الا ذنبه. یگان نفر امید نکند مگرم به ربش، به الله و معبودش، به غیر الله به هیچ کسی امید نکنید و نترسید بجز از گناهتون. یعنی این قول عمر ابن الخطاب حجت است که ترس رو نسبت به گناه داده ایستادند. یعنی عمر ابن الخطاب گفته نترسید مگرم از گناهتون. امید کردن، محبت این به ذات الله است، اما ترس این سبب است.
ابن القیم الجوزی در طریق الهجرتین همچنین سخن را ذکر نمودند و اینچنین ابن تیمیه رحمه الله میگن الخوف المحمود ما حجزك عن محارم الله ولذلك يزول الخوف عن أهل الجنة فهم لا خوف عليهم فالخوف ليس مقصودا لذاته وإنما لغيره. رحمه الله شیخ ابن تیمیه رحمه الله میگویند خوف محمود، خوفی که خوب است، درست است، خوفی که حمد کرده شده خوف است، خوفی که انسان را هدایت می‌یابد، خوفی است که تو را از حرام کرده های الله بدارد. ترس حقیقی و درست و صحیح همین است که ترس از الله تو را از حرام کرده های الله بدارد. شیخ الاسلام میگن برای همین است که از اهل جنت خوف برداشته می شود. وقتی که جنتیان به جنت می درآیند اونها حسیات ترسشون نابود می شود، هیچ ترسی بر اونها باقی نمی ماند. پس میگند خوف لیس مقصودا لذاته، بذاتش مقصود نیست، بلکه میگند خوف مقصودش لغیرش است. بارک الله فیکم. مقصد این قاعده رو میفهمونیم، لیس مقصودا لذاته لغیری. الله سبحانه و تعالی در قرآن خودش خبر میتید که لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. وقتی که اهل جنت به جنت میدارند به مجرد داخل شدن به جنت حسیات خوف نابود میگردد و غمگینی و درد و الم و رنج نابود میگردد. الحمدلله. پس خوف بذاتش مقصود نیست، بلکه خوف به سبب مقصود است. بخلاف محبت مقصود به ذاتش است، خودی محبت مقصود به ذاتش است. وقتی که انسان به جنت می درد محبت نابود نمی شود، بلکه محبت باز زیادتر می شود. اهل جنت وقتی که به جنت می دارند محبتشون باز دوچندین مراتب زیادتر می شوند. دیدار الله را وقتی که مشرف می شوند، جمال الله را می بینند، محبتشون زیاد و زیاد می گردد. پس خوف سببش این است که از محارم الله دور شوی. پس از همین جهت محبت شرط کلمه اخلاص است، کلمه توحید است. زیرا که محبت به ذات خودش این یک اصل است و مقام است و به همین محبت ایمان به الله داخل می شود. و علما میگن زیرا که رحمت الله از چیزهای لازمی ذاتش است، یعنی یکی از صفتهای ذاتی الله این رحمتش است که همیشه با همراهی الله است، صفت ذاتی. و همین صفت رحمت میگن غلبه به بالای غضبش کرده است و پیش به از بالای غضبش پیش آمده است. اما خوف متعلق به گناه است. همین گناه است که سببی ترسیدن می شود. اگر انسان قادر شود که تماما گناه را انجام ندهد و تماما بی گناه باشد، بالکل یعنی 100% انسان بی گناه باشد، در اون حالت خوف نابود می گردد. پس در این حالت اگر شما سوال کنید که پس ملائکه های الله، جبرائیل، میکائیل، کسانی که اصلا گناه نمی کنند، رسولان و نبیان که الله بخشیده است و نبی ما محمد صلی الله علیه وسلم که گناهشون بخشیده شده بود، اونها محبت داشتن، چرا از اونها محبت نابود نشد؟ این مقصد خوف نابود نشد. یا غلط کردیم، کلمه محبت نه، خوف. با وجود اینکه ملائکه ها بیگناهند، تماما گناه ندارند، پیامبر صلی الله علیه و آله گناهشون بخشیده شده بود، معصوم بودند، اما ترس داشتند. علما میگن خوف به حسبی نزدیکی از الله بر انسان به وجود میاد. انسان چقدری که به الله نزدیک شود، همان قدر ترسش از الله در این دنیا زیاد می شود. چرا که تمام طلبات الله کرده را
تکلیفات الله کرده رو باید به جا بیارد. الله ما رو گفته است که مرا دوست دار و مرا عبادت کن. چقدر که از الله زیاد ترسید همان قدر عبادت الله را به جا می آرید. گرچنده که نبی و ملائکه باشند، اما الله که اونها را طلب نموده است که فلان و فلان عمل را انجام ده، اونها از سبب زیاد ترسیدنشان هر یک عمل را در جایش به صفت بلند، به اخلاص و بهترین صفت انجام می دادند. سبحان الله. پس این بود که این سبب ها بود که خوف شرط صحت کلمه اخلاص لا اله الا الله نیست، بلکه محبت شرط صحت کلمه لا اله الا الله است. مسئله دیگر شکننده های محبت و نابود کننده های محبت و ضعیف کننده های محبت چیست؟ کدام چیزها محبت رو نابود میکند یا که محبت رو در انسان ضعیف و بی‌قوت و نزدیک به نابودی میکند؟ اولا بد دیدن الله و رسولش صلی الله علیه وسلم، بغض الله و بغض رسولش، خواه به قلب باشد، خواه به لسان باشد، خواه به عمل باشد. بغض را وقتی که نشان میدیم به مانندی دشنام دادن الله و رسولش، به مانندی مسخره کردن و استهزا کردن دین یا حکم از حکم الله، یا که یک عملی را انجام دادن که نشان دهنده بغض الله و رسولش باشد. پس در این حالت انسان مرتد میشد، محبت نابود میشد، به همین سبب کلمه اش قبول نیست و مرتد است. سبحان الله، سبحان الله. پس علما میگن هر کسی که الله را دشنام داد، رسول الله را دشنام داد، مرتد شد و حتی توبه کند، توبه اش هم قبول نمی شود، کشته می شود. وقتی که نزد الله رفت، الله خودش حکم میکند، همچون مرتد کشته می شود. دومی چیزی که محبت را نابود میکند محبت شرکی، دوست داشتن غیر الله، محبت غیر الله به مانند محبت الله. فرق ندارد که این غیر الله کی است. غیر الله زن، فرزند، پول، چیزی از مخلوقات، پدر، مادر. وقتی که محبت این چیزی دنیوی مخلوقات و موجودات به محبت الله برابر شد، این محبت شرکی است و انسان را مشرک میکند، زیرا که غیر الله را با الله در محبت برابر کردید و انسان را کافر مرتد میکند. سومین چیزی که محبت را نابود میکند محبت آن چیزی که الله همون چیز را بد میبیند، از چیزهای نهی کرده الله. هر چیزی را که الله من کرده باشد، نهی کرده باشد، بعد از این الله همون را بد دیده باشد، یک انسان بیاد همون را دوست دارد، پس در این حالت این عمل محبت انسان را نابود میکند. چهارمین محبت دشمنان الله و موالات و دوستی کردن به دشمنان الله، دوستی کردن با مشرکین، کفار، محبت آنها در قلب، با قلب یا که خیلی گفتیم زبان و عمل، انسان را کافر مرتد میکند. محبت دشمنان الله و موالات و دوستی کردن به آنها محبت انسان را نسبت الله نابود میکرد و کفر میکرد. پنجم شکننده محبت بد دیدن آن چیزی که الله دوست می‌دارد از شریعت. بد دیدن آن چیزی که الله دوست می‌دارد و که بد دیدن شریعت الله، دین الله، حکم الله. سبحان الله. هر کسی که این عمل را دارد محبتش نابود شده است، شرط صحت لا اله الا الله نابود و مرتد شده است. ششمین شکننده دشمنی کردن به اولیاء الله، دشمنی کردن به اهل توحید به خاطر توحید که کافر میکند. یا که هفتمین شکنندهش پیش گرفتن هوای و هوس
از اون چیزی که الله یا که از محبت الله و امر الله. پیش دانستن نفس، پیش دانستن هوا از چیزهای دوست داشته الله و امر الله. هشتمینش بجان آوردن چیزهای لازمی محبتی که ما ذکر کردیم از لوازم المحبه، ولو برا اتباع النبی صلی الله علیه و سلم و اطاعت الله و رسوله صلی الله علیه و سلم و حب ما یحب الله. این 4 چیز یا 5 چیزی که ما ذکر کردیم که از لوازمات محبت بود. انسان وقتی که همین لوازمات محبت را انجام نداد، انقیاد را انجام نداد، اتباع پیامبر را انجام نداد، امتثال به امرهای پیامبر الله و رسولش نکرد، البته محبتش نابود میگردد و در حقیقت به کفر وارد میشد. البته بعضی از این 8 شکننده ها، بعضی از این شکننده ها هست که انسان را از ملت اسلام بیرون میکرد، کفر میکرد، و بعضی از این معصیت و گناه کفر است، به مانند پیرا شدن به هوای هوس. البته این در همه حالت انسان را کفر نمیکرد، بلکه در بعضی حالت دون الکفر و معصیت است. بارک الله فیکم. و مسئله دیگر، حکم ترک کننده عبادت حب و عشق. هر کسی که محبت را که شرط صحت لا اله الا الله هست ترک کرد، حکمش چیست؟ میگیم که محبت الله این عبادت است و عبادت بینهایت بزرگ است، و هر کسی که محبت را به کلی ترک میکند، اصلی محبت را نابود میکند، کافر است و از جمله مسلمان ها نیست. اما اگر کسی که اصلی محبت را داشته باشد اما مستحبات کلیه و کامل کنندش را نداشته باشد، یعنی محبتش محبت اصل باشد و محبت ضعیف باشد، در این حالت این مسلمان ضعیف و تقصیر کرده است. بارک الله فیکم. بعضی از چیزهای رو ذکر میکنیم که محبت رو نمیشکند. بعضی انسان ها فکر میکنند که شاید این چیزها شکند، لیکن نمیشکند. به مانند وزمین حس کردن یا که وزنینی کردن بر انسان بعضی از تکلیف های شرعی، این شکننده از شکننده های محبت نیست. یعنی در حقیقت بعضی از طلبات شریعت، بعضی از تکلیفات شرعی به انسان وزمین می افتد، وزمین می آید، به مانندی به خاطر الله برآمدن و جنگ کردن و جان را سپاریدن به بعضی انسان ها وزمین است در حقیقت. چخیلی که الله سبحانه و تعالی خودش در سوره بقره آیه 216 هم گفت کتب علیکم القتال، بر شما جنگ کردن قتال فرض شد، و هو کرها لکم، در حالتی که شما این عمل رو بد میبینید. جنگ و کشتار بد است، اما الله به خاطر این که توحید چیزی مهم است، حکم الله مهمتر است، از درجه خون هم بالا می ایستد. توحید از خون هم بالا می ایستد، حکم الله از خون هم بالا می ایستد. این قتال را، جنگ را یک سببی دعوت نامید. پس جهاد هم، قتال هم به ذاتش مقصود نیست، به ذاتش خودی همین جنگ خودش مقصد شریعت نیست، بلکه بعد از این جنگ فایده که می آید مقصد است. یعنی به خاطر رسیدن به حکم الله، به خاطر رسیدن عدل و به خاطر رسیدن توحید می جنگیم. هر جنگی که بغیر این باشد، غیر کلمت الله باشد، این جنگ جاهلیت است، خیلی که در حدیث متفق علیه آمده است. من کان قتاله لکلمت الله فهی فی سبیل الله، فهو فی سبیل الله. هر کسی که جنگش به خاطر برداشتن کلمه الله، به خاطر حکم الله، دین الله، نصرت توحید باشد، این به خاطر الله جنگ است. اما غیر این باشد، به شجاعت، برای قومیه، برای ملتگرایی، حمیه و تعصب باشد، در این حالت جنگش به خاطر الله نیست. اگر در این حالت وفات کند، در جاهلیت وفات کرده است.
پس اگر یگان نفر از تکالیف‌های این شرعی را به خودش وزنین حس کند، کمتر مشقت کشد، در این حالت محبتش نابود نمیشد. اما این عمل را ترک کند بهتر است. انسان نباید وزمینی حس کند، چرا که دین عادتا نگرید الله سبحانه و تعالی دین را یک به برنامه زیبا ساخت و خود الله دانا است که همین برنامه برای انسان وزنینی نیست، حرج ندارد. چه خیلی که الله در قرآن گفته است که من به شما هیچ وزنینی مشقتی قرار ندادم. من در دین به شما هیچ وزنینی رو قرار ندادم که این آیت در قرآن آمده است. یا که محبت عادی، طبیعی، فطری به مانند دوست داشتن پدر، فرزند، اهل و مال و خانواده اگر غلو نشده باشد و اگر از محبت الله و رسول دینش بالا نباشد، البته این هم هیچ تناقضی به محبت ندارد و نابود کننده محبت نیست. و بدانید همه این شرط های لا اله الا الله که 7 گانه هست، ما حالا 5مش رو به شما شرح میتیم. یکمش علم، دومش یقین، سومش صدق، چهارمش اخلاص، 5مش محبت. علم ضدش جهل است، یقین ضدش شک شبهه و ریب است، صدق ضدش کذب و نفاق است، اخلاص ضدش شرک است و این چنین محبت که ضدش بغض و عداوت است. دانید که به همه این شرط ها و این چنین قبول، شرط ششم، شرط 7 انقیاد، شرک به همه اینها داخل میشد. و از همه زیادترین قسمتی که شرک به وی داخل می شود اخلاص و محبت است. از این شرط های 7 گانه اساسی جایی که شرک به همون وارد شده است، در بین مردم پخش شده است، در اخلاص و محبت، و بسیاری از انسان ها به شرک محبت واقع شدند. چلی که به این آیت دلالت میکنه. سوره بقره آیت 165 که الله میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذین آمنوا اشد حبا لله. و از مردم کسانی هستند که غیر الله دیگر چیز را انداد گرفته اند، غیر الله دیگر چیز را شریک به الله گرفته اند و همین غیر الله را دوست می‌دارند چه خیلی که دوست می‌دارند الله را. یعنی مشرک شده اند در شرک محبت. یعنی مشرکا هم الله دوست می‌دارند، یک قسم مشرکا هستند که الله دوست می‌دارند، الله میشناسند، الله دوست می‌دارند، اما غیر الله یک چیزی دیگر را دوست می‌دارند. امروز صوفی ها رو مثال میبریم، رافضه ها رو مثال میبریم. خودشون مسلمان میگن، الله گویا ندا میکنند، گریه میکنند. صوفی ها اینچنین همین طور هستند، اما یک وقت نظر میکنید از جانب دیگر که غیر الله رو هم دوست میدارند، قبر و اولیا و مزار رو دوست میدارند و دوست داشتنشون دوست داشتنی عادی، طبیعی، فطری نیست، بلکه غیر الله از قبر و مزار و این مقبره رو مثل الله دوست میدارند، برابر الله دوست میدارند. اینها در این حالت مشرک شدند. مشرکشون، قسم شرکشون، سبب شرکشون، مناط شرکشون دوست داشتن غیر الله به مانند الله بود. والذین آمنوا اشد حبا لله. اما کسانی که ایمان به الله دارند حبشون از مشرکا دیده به الله زیادتر است. البته در این مسئله آیت، در این قسمتش در حلقه آینده باز قول علما رو ذکر میکنیم. در این مسئله علمای اهل سنت و جماعت دو قول دارند. والذین آمنوا اشد حبا لله، آنانی که ایمان آوردند به الله دوست دارشون بینهایت سخت است. در این معنا البته ما صحبت میکنیم. پس بارک الله فیکم. با همین این حلقه رو به پایان میرسونیم و در حلقه آینده باز در مسئله محبت که شرط صحت لا اله الا الله صحبت خواهیم کرد. السلام علیکم.